چرا وقایع 10 روز گذشته ایران جهان را نلرزاند؟ اعتراضات مردم در خیابان‌های ایران به ما چی میگه؟ این اعتراضات چه سمت و سویی داره و چه شعارهایی رو در این تظاهرات ها میشنویم؟ چرا رضا پهلوی از مردم میخواد که به بسیجی ها و پاسداران حمله نکنن و این خط قرمز اوست؟ حمله نیروهای سرکوب به تظاهر کنندگان و به قتل رسوندن معترضین چه نتایجی در عرصه بین‌المللی برای جمهوری اسلامی خواهد داشت؟ تفاوت سناریویی که نتانیاهو برای ایران در نظر گرفته با سناریوی ترامپ در چیست؟ آیا انتصاب علی جوانمردی به عنوان مشاور ارشد ناظر بر بخش فارسی، کردی و افغانستان صدای آمریکا یک دهنکجی از سوی دولت ترامپ به سامانه پهلوی است؟ تا به حال میترساندند که ایران ممکن است سوریه‌ای شود. چقدر ممکن است ایران ونزوئلایی شود؟ چقدر امکان بیرون آوردن شخصی از درون نظام به عنوان رهبر آتی این نظام از سوی دولت‌های خارجی ممکن است؟ مسیح علی نژاد در میانه درگیری‌های وسیع در داخل ایران و اعتراضات علیه جمهوری اسلامی چه میگوید؟ شادی امین هستم. در این برنامه به این سوالات پاسخ میدم. این برنامه همونطور که میدونین از روال عادی هفتگی یک شنبه خارج شده. اتفاقات رو نمیشه گذاشت تا طبق تاریخی که ما برای ولتاژ تعیین کردیم به این مسائل پاسخ داد، در بحث ها شرکت کرد و وقایع رو راجبش تحلیل داد. به همین دلیل برنامه‌هایی به طور نامنظم میتونه در کانال ولتاژ منتشر شه بنا به ضرورت زمانی. برای همین خواهش من اینه که کانال رو میتونید چک بکنید. اگه سابسکرایب نکردید به کانال بپیوندید تا براتون پیام بیاد وقتی ویدیوی منتشر میشه. از دوستانی که مایلند در رابطه با شیوه کمک برای پخش ماهواره‌ای ولتاژ بدونن، میخوام که به دسکریپشن کانال در بالا رجوع بکنن. همینطور در کپشن همین ویدیو شیوه های ارائه کمک مالی برای تأمین هزینه‌های پخش ماهواره‌ای توضیح داده شده. ممنون میشم اگه در این شرایط بتونید کمک هاتون رو ارائه بدید. با توجه به اوضاع کنونی و تجربه‌ای که وجود داره در تمام اعتراضات، وقتی جمهوری اسلامی دیده میخواد ببنده کشور رو به جهان و اجازه نده که جهان بدون چی داره اونجا میگذره، اینترنت رو قطع کردن به روی مردم. با توجه به اینکه این خطر امروز هم وجود داره که در صورت رشدگیری مبارزات مردم جمهوری اسلامی به این دسیسه متوسل بشه هست و به همین دلیل پخش ماهواره اهمیت بیشتری پیدا میکنه. همونطوری که دوستان میدونن مدتی است که از طریق یک ماهواره داره این برنامه پخش میشه، اما من دلم میخواد که بتونیم از طریق یک ماهواره قوی تر که دسترسی مردم در داخل ایران ساده تر بهش هست این کار رو انجام بدن و به همین دلیل نیاز به حمایت خیلی بیشتری داریم. در عین حال بسیار قدردان دوستانی هستم که تاکنون این مهم رو به عهده گرفتن و با حمایت از کانال به انواع گوناگون با پخش این ویدیوها، با گذاشتن کامنت و لایک باعث شدن که یوتیوب بیشتر این برنامه رو معرفی بکنه. فراموش نکنیم که ما فاقد رسانه‌های اصلی هستیم. مافیای رسانه‌ای دست جریان دیگری تعریف شده و به همین دلیل بسیار مهم هستش که ما از رسانه‌های کوچک مستقل بتونیم تا حدی که ممکن هست حمایت بکنیم و همدیگر رو حمایت بکنیم. دوستان عزیز دیگری دارن کارهای مشابه رو میکنن که بسیار خوب هست و میبایستی بشه هرچی بیشتر این بحث ها رو به یک گفتمان عمیق درون جامعه بدل کرد. همونطور که میدونین نزدیک به 10 روزه که اعتراضات وسیع در ایران آغاز شده با اعتراض بازاریان در اعتراض به نوسانات ارزی. اعتراضات شروع شد و همونطور که انتظار میرفت با توجه به بحران‌های عدیده درون جامعه خیلی سریع تونست بخش‌های دیگری رو به خودش جلب بکنه و از حمایت مردم در خیابان‌ها هرچند نه هنوز در سراسر ایران برخوردار بشه. این
مقاومت و مبارزه مردم با طرح شعارهای علیه جمهوری اسلامی در خیابان‌ها ادامه پیدا کرد. در برخی از شهرها بعد از چند روز عملا نیروهای سرکوب وارد درگیری با مردم شدند، به سوی اونها آتش گشودند و عده‌ای متاسفانه در این اعتراضات تاکنون کشته شدن، عده‌ای بسیاری زخمی شدن. ما از طرف دیگه شاهد انعکاس این اعتراضات هستیم، بسیار جهتدار توسط رسانه‌های اصلی که این روزها رو به ایران پخش مستقیم ماهواره‌ای دارن، مثل من و تو، مثل ایران اینترنشنال، که بسیار جهتدار تظاهرات‌ها رو با صداگذاری، با پخش منظم و بولد کردن یه سری تظاهرات‌ها، عملاً تصویری که از اونها القا میکنند مسئله جاوید شاه و دفاع از پهلوی هست و این عملاً باعث شده که این تظاهرات ها علیرغم وسعتی که پیدا کرده، علیرغم اینکه در بسیاری از شهرهای کوچک به ویژه مردم خشمشون رو در رویارویی مستقیم با نیروهای سرکوب و اماکن پایگاه این نیروها نشون دادن، در برخی از جاها به رویارویی مستقیم با ماموران، زدن اونها، حتی طرف شدن با اونها و خنثی کردنشون روبرو بودیم. اما همچنان از گستردگی لازمی که چنین تظاهرات و اعتراضاتی اگر بخواد که کار رو با حکومت جمهوری اسلامی یکسره بکنه، میبایستی تمام ایران رو به دنبال خودش بتونه بیاره. شعارها باید آنچنان باشد که هر ایرانی معترض به این حکومت و آسیب دیده از این حکومت بتونه خودش رو جزئی از اونها بدونه و بدون آینده‌ای که داره تصویر میشه توسط معترضین، اون آلترناتیوی که ارائه میشه خواسته ها و منافع اونها رو تأمین میکنه. به همین دلیله که میبینیم هنوز در مناطق زیادی از کردستان، هنوز در بلوچستان، هنوز در بخش زیادی از آذربایجان نتونسته، همینطور در جنوب ایران، در منطقه اهواز و خوزستان مشخصا هیچ اعتراضاتی در وسعتی که بشه به عنوان همبستگی در سراسر ایران ازش اسم برد نمیبینیم. این به این معنی نیست که اونها معترض نیستن، این به این معنی نیست که به این اعتراضات دل ندارن، بلکه این هستش که با نگرانی دارن نگاه میکنن و نگران این هستن که چنین روندی عملا امکان طرح مطالبات و رسیدن اونها به خواسته ها و آرزوهاشون رو تأمین نکنه. علاوه بر این، در انعکاس این رویدادها از طریق این رسانه ها جنبش زن زندگی آزادی، شعارهاش، خواستهاش و پیروزی ها و دستاوردهاش به سخره گرفته میشه. در واقع یک گسستی بین آنچه که تاکنون جامعه تجربه کرده و اونچه که از امروز داره میره تا نبرد نهایی خودش رو با جمهوری اسلامی پیش ببره، میبینیم که این عوامل، این موانع میتونه به طور جدی سرنوشت این جنبش رو به خطر بندازه. آیا این به این معنیه که مردم در این شهرها مبارزه نکردن، همین امروز هزینه نمیدن، حضور نداشتن زنان در هیچ جا؟ استثناءات زیادی وجود داره. لیدرشون زنه بس امیدوارم که گسترش پیدا کنه، امیدوارم که بشه روند این شعارها و روند این تظاهرات ها رو به نفع جنبش دموکراتیک مردم تغییر داد و اجازه نداد که استبدادی جایگزین استبداد دیگر شود. و اگه بخوام به این استبداد اشاره بکنم، ناتوانی اون آلترناتیوی که ارائه میشه و مردم گاهی اوقات عده‌ای در ایران داد میزنن ولیعهد کجایی؟ به داد ما بیایید! ولیعهد کجایی؟ به داد ما بیایید! خب اون در یونانه، بارها گفتن در جزیره‌ای در اونجاست، در سفره. هی نپرسین، جونتون رو به خطر میندازین، برین بپرسین پهلوی کجایی.
اگر کسی قرار است به داد اون مردم برسه خودشونن. چرا که پهلوی اگه نگاه بکنیم به پیام هایی که در این روزها داده، تفاوت اصلی این پیام ها با پیام های قبلیش اینه که کراواتش رو باز کرده به شکل در تعطیلات غیر رسمیه و اومده این پیام ها رو جلوی دوربین داده، پیام های تکراری و البته بسیار هیجان انگیز، چون اگه دقت بکنین پیاماشو که میذارن ویدیو ازش درست میکنن، لابلای پیاماش هر چی میگه صحنه‌ای از مبارزات مردم رو جا میده. اینا فکر میکنن این نقطه قوتش این پیام هاست. رضا پهلوی میگه هم میهنانم بیایید دست در دست هم ترافیک ایجاد کنید. بعد اینا صحنه‌های ایجاد ترافیک در شهرهای ایران تو این اعتراضات میذارن پشتش. خب این نشون میده اون اتفاق قبل از پیام ایشون افتاده. وقتی میگه شعار بدین، نمیدونم برین توی میادین شهر و غیره، همونا رو نشون میدین. یعنی آقا ایشون پشت حرکت مردمه، عقب ازش اتفاقات میفته، این میاد میگه بکنید. وقتی میگی تو خیابون بغلیتون قرار بذارین، ببینید این پیامشه، تو خیابون بغلیتون قرار بذارین، بعد دست هم دیگه رو بگیرین بیاین تو میدون شهر. برای غلبه بر سرکوب رژیم یک راه پیش روی ما قرار دارد: حضور همزمان و میلیونی مردم در سراسر شهر و همزمان ایجاد راهبندان در محورهای کلیدی و جاده‌های اصلی. راه حل این است که در قالب گروه‌های کوچک و منسجم از دوستان و اعضای خانواده به نزدیکترین خیابان محل سکونت خود بروید، یکدیگر را پیدا کنید و سپس دست در دست هم به سوی خیابان‌های مرکزی شهر حرکت کنید. مثلا خودشون بلد نیستن چجوری قرار بزنن، تا حالا نمیذاشتن، این همه مبارزات و اینها نیومدن جلو. و اینه که این پیام ها فاقد اون روحیه است که یک رهبری به یک جنبش باید تزریق بکنه. وسط مثلا شنا و استخری بولیزه تو تنت کنی، دارین میگین میخندین با یاسمین و برای بچه ها، از دم بار بکشنت بیارن جلوی دوربین، نتیجه این میشه، قیافه و این وضعیت حرف زدن میشه. پیشم الان زیاد سر حال نیست، معلومه که مونده خود. یعنی من اگه فردا انقلاب شه باید چمدونم بردارم برم ایران، یعنی حتی بر نگردم مریلند، چون این مردم احتمالاً از همین انتظار دارن زود برگردم دیگه. من زشته به لحاظ افکار عمومی دیر برگردن، پس مریلند و خونه و اینا رو یعنی بذارم یهو. هموطنان، امید من به شماست در تهران، به خصوص تهران رو میلیونی کنی، بقیهش با ما. همون تهران رو ما بگیریم، بقیه جاها رو هم اشغال میکنیم. همونطور که در دفترچه اضطرار گفتیم، در 20 شهر مهم بلافاصله اعلام حکومت نظامی میکنیم. در شهرهای مرزی با کمک دولت اسرائیل امنیت ایجاد میکنیم. در بلوچستان نیروهای آتش مستقر میکنیم بلافاصله. اینا حرفاشونه و اینا کاراشونه. اینا پیامش اینه که 1 میلیون بریزید تو خیابونای تهران، مشروعیت بین‌المللی من تضمین شه، صدا گذاریش با خودم یا یه گوشه صفم بیاد، دوربین کل صفو میگیره اون جلو، بگین جاوید شاه این آخرین نبرده، پهلوی برمیگرده، بعد من تصمیم میگیرم که بیام یا نه. چون در بعضی مصاحبه‌هام قبلا گفته بودم حاضر نیستم برگردم، خانواده‌ام اینجاست. من مبارزه میکنم که یه روزی همیهنانمون آزاد بشن، ولی در نتیجه آزاد شدن خودم نمیخوام اولین قربانی این آزادی بشم. اینه که بیان بگن که نه، تنها کسی که این وسط باسی آزادی خودش رو معامله بکنه، معامله منصفانه نیست. ولی حالا اگه اصراری بکنن برمیگردم، چون الان دیگه داره خیلی موضوع پیچیده میشه. بعضیا اومدن میگن کل ایران مال این خانواده است، میخواد بیاد پس بگیره. ارث باباش بهش ارث رسیده، کشور واسه رضا پهلویه، از بابا بزرگش به باباش رسیده، از باباش هم به خودش رسیده، ارث پدریشه. بعد خودش هم قرار به دختر عزیز خوشگل دوست داشتنیش نور برسه. تموم شده رفت. به شما چه؟ یعنی اینا واقعا برای تاجگذاری و گرفتن کاخ و تخت سلطنت دارن میان، هم دارن، جنگ اوناست. ازشون نخواین که جنگشون رو نکنن، شما جنگ خودتون رو بکنین، ما جنگ خودمون رو بکنیم و از این کوتاه نیاییم. ما اینو به خودمون، به مردم ایران و به تاریخی که جنگیدیم مبارزه کردیم بدهکاریم. وقتی میگم حکومت نظامی در 20 شهر، برنامه دیگه مفصلا من به دفترچه اصرار پرداختم. دوستانی که علاقمندن میتونن برن ببینن. مهمتر از همه این رو بخونید، حکایت کتاب ولایت فقیه و توزیع حکومت اسلامی خمینی و غیره نشه که خیلی گفتن ما نخونده بودیم و علیهش باید بنویسید و حرف بزنید. این یعنی مبارزه سیاسی. ما تو این زمینه که نمیتونیم جا خالی کنیم. ببینید آنچه که در دفترچه اصرار راجع به نقش رضا پهلوی گفته میشه اینه، این تصویر نشون میده دقیقا. یعنی
از تغییر در واقع یک فرد، استبداد فردی از خامنه‌ای به رضا پهلوی است. تمام نهادهای اصلی دست ایشون، فرمانده کل قواست، انتخاب حتی اون نهاد خیزش مردمی که به اصطلاح تازه پیشنهاد یه سری چیزا رو قراره بدن تا ایشون تایید کنه، حتی اون در اختیار رضا پهلوی از و نظر اعضاش. یعنی یه نهادی درست میکنه که حق دارن بهش پیشنهاد بدن، ولی حتی برای اینکه افراد پیشنهاد دنده مشروعیت داشته باشه خودش تعیین کنه اونا کیان. یه چیزی شبیه شورای نگهبان، اون بخش انتصابیش از سوی خامنه ای، ولی کلش این دفعه. البته من میبینم که دی اکتیو تر شدن، فعالتر شدن در شبکه‌های اجتماعی، میان و نظر میدن. آدم هایی که قبلا ساکت تر بودن یا ساکت بودن دیدن که جریان در واقع خطرناکی که سویه های جدی فاشیستی داره ممکنه که دوباره بیاد با کمک نیروی دولت خارجی یعنی اسرائیل بخواد قدرت رو قبضه بکنه و مبارزات مردم ایران رو به حساب خودش بریزه. طبیعتا نگران کننده عدم ورود یک سری شهرها به این اعتراضات رو باید از این منظر دید. من با یک شهر کوچیکی داشتم دیروز تلفنی با یکی از آدم‌های اونجا صحبت میکردم، آدم بسیار محترمی هم هست، یک جوون نیست، و برگشت گفتش که گفتم تو شهر شما چه خبر هست، آیا این اعتراضات اونجا هم هست؟ گفت نه نیست، برای اینکه ما در واقع نمیخوایم سیاهی لشکر اتفاقی بشیم. ما در آبان خیلی فعال بودیم، خیلی همه اومدن تو، ولی روندی که الان داریم میبینیم ما رو نگران میکنه و مردم شهرم چون همدیگر رو میشناسن و همه با هم رابطه دارن، وقتی کسی نیاد چیزی اینجا شکل نمیگیره مگه اینکه اکثرشون بخوان. و این یعنی جایی که قبلا هم علیه جمهوری اسلامی اقدام کرده و کشته داده امروز نمیاد. این باعث تأسفه، این خوشایند نیست. این پرسش اساسی رو باید بهش پاسخ داد. چرا نیمی از جمعیت در اون شهرها، در اون خیابونها که زنان هستن جاشون خالیه؟ شاید بتوان آنچه که آتش شاکرمی، شما میدونین اختلاف نظرات منو با ایشون میدونین و ضروری نیست تاکید بکنم، اما نمونه ای مثل آتش شاکرمی که اتفاقا آدم هزینه داده است در این جنبش، اتفاقا عزیزی رو از دست داده و شاید این مشروعیت میده به اینکه اینجا و اونجا حرفایی که میزنه بیشتر شنیده بشه. نمونه است از کسانی که احتمالاً چون او فکر میکنن، میگه من زن خودم رو در این جنبش پیدا نمی کنم، خواسته هام رو نمی بینم. بخش زیادی از زنان جامعه حتی در خارج از کشور این حس رو دارد. اینها باید ببینن خودشون رو در این جنبش، مطالباتشون رو حس کنن داره میره که تحقق پیدا کنه. برای همین هست که دوستان عزیز میگم جامعه علیرغم تشابه‌های زیادی که داره تجربه میکنه به انقلاب 57، خود جامعه بسیار آگاهتر از اون جمعیتی است که در سال 57 تو خیابونا بودن. آدما میگن ما سیاهی لشکر نیستیم که بیاییم و دوباره کمک بکنیم که یک دیکتاتوری مستقر بشه. بچهای ما 20 سال دیگه به ما میگن شما غلط کردین، سال 404 برای این دولت تلاش کردین، شما غلط کردین، تجربه محمد رضا پهلوی رو داشتید و با این حال اومدید و رفتید تو خیابونا برای رضا پهلوی. شما چجوری کسی رو که میدونستین 50 سال خارج از ایرانه، یک روز جمهوری اسلامی رو تجربه نکرده، یک روز هزینه نداده، اونجا خورده و خوابیده، چجوری اینو آوردین غالب کردین به ملت با اون تیمی که همه میدونستن که سرکوبگر و تخریبگر و در واقع تفرقه انداز هستن و انحصار طلبن و فاشیستن به لحاظ نظری، همه رو میخوان این جامعه رو یک رنگ بکنن. وقتی هنرپیشه متعلق به سپاهشون یعنی حمید فرخ نژاد میاد و شعار یک پرچم یک کشور یک ملت رو میده، شعار نازی هاست. یک ملت، یک پرچم و یک شاه. جاوید شاه. از خونهاتون بیاین بیرون و به انقلاب ملی ایران بپیوندید. آینده ایران، جاوید شاه. نازی ها با همین شعار اومدن، این فولک، این رایش، این فورر. دقیقاً با همین شعار اومدن که یک کشور، یک مردم و یک پیشوا، یک رهبر.
و این اون آگاهی عمومیه که من میگم بسیار بسیار خجسته است. یعنی نمیتونن به کسی مثل رضا پهلوی که قادر نیست بغلیای خودش رو جمع و جور کنه، قادر نیست خودش یه دونه پیام درست حسابی رو به ملت، قادر نیست حتی جرأت بکنه و بگه که این تعریف بکنه اعتصاب و اعتراض، برای اینکه هیچ واقعا ایده ای نداره، واقعا هیچ ایده ای نداره. میگه اومدید هموطنان بریزید بیایید بروید. ببینید این مصاحبه شد یک اقدامی که توأم با خشونت باشه، یعنی سرباز و پاسدار و بسیج کشی، این رو میگویم خط قرمز. در شرایطی این مصاحبه داره بازنشر میشه توسط خداشون که در واقع این گفتمان رو دوباره بیارن وسط که مردم تو خیابون‌های ایران ببینید چه میکنن. در جایی که مردم دارن به نهادهای سرکوب حمله میکنن، به پایگاه‌های بسیج حمله میکنن، در و پیکرش رو میسوزونن، خود نیروهای سرکوب رو تو خیابون میگیرن، خلسلا میکنن و ناکارآمدشون میکنن. بعد ببینید چی میگه، میگه خط قرمز من حمله به سپاهی و بسیجیه. چطور اینو تا حالا به جمهوری اسلامی نگفته بودی که خط قرمز حمله به مردمه؟ به یه کاری ما میکنیم کارستان، مثلا هوادارمون در تمام شهرها و کشورها به جای اینکه هر روز بیان وسط خیابون فوش بدن به جریانات دیگه و آزار جنسی برسونن به فعالین دیگه، به جای این ما اینا رو میریزیم که بریزن و سفارتخونه ها رو بگیرن. اگه بکشید از مردم، ما در خارج شما اصلا نه اهل اینید که به این دم و دستگاه سرکوب لطمه وارد کنید، نه میخواید، حق دارید بگید خط قرمزتون اونه، برای اینکه شما نمیخواین این دستگاه ها دست بخورن. شما میخواین ها همان گونه آماده، بارها هم گفتید که اینا قراره نظم رو عهده بگیرن. وقتی دستگاه جنایت که ماهیتش اساساً ساخته شده برای انجام جنایت، برای سرکوب مردم رو حفظ میکنی در خدمت خودت، با همون معیارها، با همون چیزها اینا انجام وظیفه دوباره خواهد که فقط فرمانده عوض شده. نکته‌ای که بسیار مهم هست اینه که حمله به نهادهای سرکوب، خنثی کردن اونها و ناکارآمد کردنشون، خلع سلاحشون، همه اینها بایستی به طور سازماندهی شده صورت بگیره. حمله به پادگان‌ها، حمله به مقرهای بسیج و سپاه، کارهایی است که باید سازماندهی شده صورت بگیره، کار یک نفر دو نفر نیست. و این اون چیزیه که رضا پهلوی و امثال ایشون رو میلرزونه. یعنی مردمی برن، اتفاقی سال 57 رو اصلا کشت و کشتاری هم در شهرها نشد، اتفاقا مردمی که برای انقلاب میرن با یک هدف و یک خواسته مشخص برای سرنگونی جمهوری اسلامی میرن، برای اینکه دنیای بهتری رو سامان بدن، وقتی اینها مسلح میشن در حمله به نهادهای سرکوب، خب اختیار و کنترل محله و غیره رو به دست میگیرن، به جاهای دیگه کمک میکنن و کم کم جاهای بیشتری به اشغال نیروهای انقلابی در میاد. این اما کجا شروع میشه؟ از همون زدن و خلع یه نفر تو خیابون این شهامت رو تشدید میکنه و روحیه نیروی انتظامی و دستگاه سرکوب رو تضعیف میکنه. یعنی میرین تو دلش و علیهش در واقع میسی. این اتفاق در خیلی جاها افتاد، آدم‌های تکی به صف موتور سوارا حمله کردن، اینا رو زمین زدن، بهشون آتیش زدن، بهشون سنگ زدن. اینا مهمه. رو در روی انقلاب یعنی همین، یعنی رو در روی مردمی که دیگر نمیخوان به شیوه سابق بهشون حکومت بشه و نیروی سرکوب و دستگاه دولت بوروکراتیک نظامی که نمیتواند دیگر به شیوه سابق سرکوب بکنه. از دل این جدال هست که میتونه انقلاب نیروی خودش رو بده بیرون، رهبریش رو بده بیرون و بتونه کنترل جامعه رو با این نظم نو به دست بگیره. این عملیه هست. لازمه که شما گارد جاویدان داشته باشید؟ قطعا نه. من مطمئنم تو هر محله‌ای که شما هستین، هر جایی که باشید، مهمترین نکته اینه که اعتماد داشته باشید به این که شما میتوانید کنترل بخشی از شهر رو به عهده بگیرید، انتظاماتش رو با گروه‌های دوستی و گروه‌هایی که باشون همکاری میکنید به عهده بگیرید. اینها
حرفایی نیستش که همینجوری در واقع فکر کنیم اوکی نه ممکن نیست. این اتفاقات در سال 57 افتاده و این مردم، اگه میگیم مردم باهوش و هوشیاری هستن، قطعا قادر هستن که چنین وظیفه‌ای رو به عهده بگیرن و پیش ببرن و این نگرانی رو در پهلوی ایجاد میکنه. پس یک بخشی از جامعه هنوز جذب عملی این جنبش نشده. دلایل گوناگون میتونه داشته باشه. مرکزگرایی کسانی که دارن در واقع این جنبش رو تحلیل میکنن در شبکه‌های اجتماعی، در رسانه‌های مافیایی در واقع متعلق به یک فرقه و مشخصا پهلوی، اینها همه آنچه که دارن تبلیغ میکنن با شعار جاویدشاه، با برجسته کردن شعارهایی که به نفع پهلوی اینور اونور داده شده، عملا بخشای دیگه جامعه رو عقب میبرن. این روش که شما رو در واقع گیج بکنن، جوری پروپاگاندا بکنن که همه جا داره این شعارها داده میشه و شما در اقلیت محضید، شما دیگه حذفید از این جامعه، هیچ قدرتی ندارید، ما باید با این خطر هم مقابله بکنیم. این قدرت به طور واقعی وجود داره. نیاز اینها به صداگذاری، نیاز اینها به پروپاگاندا، نیاز اینها به حذف صداهای دیگر نشون میده اون صداها اتفاقا قوی است، اتفاقا وجود داره. و همین الان به نظر من یکی از مهمترین مسائلی که میتونه این جنبش رو به جلو ببره اینه که حضور گسترده اون نیروها بیاد و مسیر این تظاهرات رو به لحاظ عقیدتی، به لحاظ فکری، به لحاظ رویکرد سیاسیش جابجا بکنه و در عین حال از دیگران بخوایم، از کسانی که ناآگاهانه فکر میکنن جاوید شاه رو در مقابل نیروهای سرکوب به عنوان فوش به کار میبرن، و از اینها میخوایم که آگاهانه تر به این موضوع فکر بکنن. این شعار فرقش با شعار زمان جمهوری اسلامی چیه؟ خمینی امام، خمینی امام. این پروپاگاندا رو بهش اگر اجازه رشد بدیم، اگه باهاش مقابله نکنیم، من نگران سرنوشت این جنبش هستم. نمیدونم چقدر میتونه اون گستردگی و وسعتی رو که لازم داره رو برای اینکه بتونه موفقیت داشته باشه و پیروزی رو با دستان خودش رقم بزنه ما ببینیم و شاهدش باشیم. اگر این روند طی بشه، ما خیلی ملت خوشبختی هستیم. برای اولین بار در تاریخمون تونستیم با تکیه بر آگاهی خودمون، بدون کمک خارجی، بدون اینکه کودتایی رخ بده، بریم برای سرنگونی با حمله به ارکانهای نظام در هر جایی که هست با یک قدرت مردمی و گسترده. تاکید میکنم بدون اون همهگیر بودن در همه کشور، یعنی بتونه کردستان فکر بکنه که من قرار نیست بیام و اعتصاب کنم، شلیک شروم کشته شم و همه اینا، بعد رضا پهلوی بیاد و هوادارش به من بگن بز کوهی. معلومه که نمیکنه. واقعا اگه فکر کنن این نبرد برای بازگردوندن پهلویه، معلومه که میگن ما وقت نبرد خودمون تعیین میکنیم. این اون جاییست که نگران کننده است و باید به این جریان گفت بس از تفرقه انداختن، بس از ترمز ریزش های مردمی رو کشیدن، و از اون سوی دیگه به دیگران گفت بیایید با شعارهای خودتون، با مطالبات خودتون فعالانه سعی بکنید این مسیر رو تغییر بدین، هم در شبکه‌های اجتماعی راجبش حرف بزنین و این گفتمان رو گسترش بدین و هم در فضای واقعی. بدون این گفتمان سازی در هر سطحی و تشدید این روندها، ما این بار نیز از یک موفقیت برای این انقلاب نمیتونیم حرف بزنیم. نمیدونیم آیندهش به کجا میرسه، چقدر سرکوب میتونه این روند رو متوقف بکنه، چقدر دخالت خارجی میتونه این جنبش رو مجدداً به سکوت بکشونه. برای همین همه کسانی که در این مبارزات رولی بازی میکنن، در این تظاهرات ها حضور دارن، مهم هست که برای تغییر این شعارها تلاش بکنن، آدمهای بیشتری رو از در واقع گروه های مختلف اجتماعی با این تظاهرات ها همراه بکنن و این مسیر میبایستی به یک مسیر مترقی، به یک مسیر انسان دوستانه، به یک مسیر رادیکال تغییر بیانجامه و این ممکن نیست مگر اینکه این نیروها فعالتر در این روندها تاثیر بذارن، لااقل در گفتمان سازیش، لااقل در کف خیابون برای تغییر شعارها. و امیدوارم که این موضوعات به عنوان
کسانی که این تجربیات رو دارن بیان و روایتاشون رو با مردم در میون بذارن و بگن که نگرانی از این که 57 تکرار نشه دقیقاً در این است، در این که یک رهبر از طریق رسانه ها، از طریق دولت خارجی تحمیل نشه دوباره به ملت ایران. فقط از اسرائیل صحبت نمی کنیم، ما آمریکا رو هم داریم با سیاست خودش. در چند روز گذشته شاهد بودیم که علی جوانمردی به انتصاب شد از سوی دولت ترامپ برای به عنوان مشاور ارشد ناظر بر بخش فارسی، کردی و افغانستان صدای آمریکا. این انتخاب خیلی ها رو حیرت زده کرد، خیلی ها دلایل و تحلیل های گوناگونی ارائه دادن. من فکر می کنم دو نگاه میشه به این انتخاب داشت، هر دو رو با شما طرح میکنم. هر دوی اینها بخشی از اون سیاست و پازل طراحی جهانی است که میتونه در تو ایران مورد توجه ما قرار بگیره و بهش نگاه بکنیم. علی جوانمردی کیست؟ کرد است، روزنامه‌نگار است و مخالف جدی جریان سلطنت و رضا پهلوی در این سالها بوده و علیه او بارها اظهار نظر کرد. نمیشه با چنین نیرویی ائتلاف کرد که سپاهی امروز از سپاه پاسداران خارج میشه، فردا در صف اول کسانی هست که پشت سر ایشون هستند. میتونه کسی خودش دموکرات باشه و فاشیست‌ترین افراد رو انتخاب کنه به خودش، همسرش به طور علنی درخواست قتل مخالفانش رو میکنه. شرایط از یک سامانه پادشاهی به یک فرقه سلطنت طلب تبدیل شد. ما از دیکتاتوری مذهبی و دینی، فاشیسم مذهبی و دینی خارج نمیشیم که به فاشیسمی به اسم فاشیسم ملی بریم. انتخاب علی جوانمردی در این مقام در زمانه‌ای که نفتی، یعنی سازمان متعلق به رضا پهلوی که اونجا فاند میگیره و کارهای رسانه‌ای اینو میکنه و دفتر دستکی را انداختن با فاندهای آمریکایی و کمک‌های مالی از جریانات اسرائیلی و غیره، این جریان بارها اعلام کرده، گفته ما نفتی حاضریم بگیریم کنترل رسانه رو، کاراش هم پیش میبریم. خیلی نه که خیلی دموکراتیم، خیلی آزادی بیان قائلیم و اینا، همینجوری بدون اینکه مسئول رسانه باشیم داریم به حذف نظرات و گرایشات فکری گوناگون یاری میرسونیم و پیش میبریم. حالا اگه بدن به ما یه صدای آمریکایی رو، ببین چه جوری قشنگ عین صدا و سیمای جمهوری اسلامی میکنیمش. صبح تا شب میتونیم خانواده سلطنتی نشون بدیم، مثل کیهان چاپ لندن کیف یاسمین و عکسشو بذاریم و قیمتشو بگیم و غیره. انتصاب علی جوانمردی به نظر من یک دهنکجی بزرگ از سوی دولت ترامپ هست به جریان پادشاهی خواهی، به جریان رضا پهلوی و به نظر من خیلی آگاهانه. اگر شما صحبت‌های علی جوانمردی رو گوش بدین متوجه میشین که اینها در واقع در خدمت سیاستی است که جنگ نمیخواد با جمهوری اسلامی، اما تغییر در جمهوری اسلامی، اگه جمهوری اسلامی سخت جانی کنه در رابطه با سیاست اتمی و سیاست موشکیش، تغییر از بالا رو به نفع خودش میدونه که همچنین هم هست. میگه آلترناتیو در داخل ایران هست از دید وزارت خارجه که مأمور اجرای سیاست خارجی رئیس جمهور امریکاست. نه فکر کنین خیلی اینا از سر حسن نیت و خیرخواهی برای مردم ایران قدرت مردم رو به رسمیت شناختن، نه، برای اینکه در داخل آلترناتیو هایی دارن در درون حکومت و در بیرون حکومت که بتونه منافع اینا رو حفظ بکنه. چه بسا آنطور که حتی سعید لیلاز تئوریسین جمهوری اسلامی که چه بسا از سوی دولت آمریکا با کسانی همین امروز هم مذاکراتی جاری باشه. چرا این رو میگم؟ برای اینکه ببینید صدای آمریکا رو تعطیل کرد دولت ترامپ در زمان جنگ 12 روزه برای اینکه بتونن خبررسانی کنن و غیره، دوباره راه انداخت اینا رو. امروز بودجهش رو افزایش میده، حتی ممکنه پخش زنده داشته باشن، میخوان استخدام کنن. یعنی سیاست روایت آمریکایی از تحولات در منطقه به زبان فارسی، کردی و افغانستانی برای دولت آمریکا مهمه. این شاهراه حیاتی رو این کشورها رو میبایست بتونه تاثیرگذاری روشون داشته. بی بی سی که اون وره، ایران اینترنشنال و من و تو در خدمت سیاست و اهداف اسرائیل عمل میکنن. آمریکا جای خودش رو به طور مستقل خالی میبینه، هر وقتم لازم نبود بودجه‌شو قطع میکنه میذارتش کنار. اختیار موضوع دست اوناست. اما از یه طرف دیگه یک واقعیت دیگه هم وجود داره که ضرورت این کار رو تشدید میکنه برای دولت ترامپ و اون سیاست، این که
جامعه خشمگینه. این رسانه های موجود از بی بی سیش تا من و تو تا ایران اینترنشنال بخشی از جامعه رو حذف کردن. بحث های اتنیکی رو تو 3 سال گذشته کاملا فعالین این حوزه ها رو حذف کردن. فعالین زنان و بخش تاثیرگذار و مستقلشون رو حذف کردن. فعالین ال جی بی تی رو حذف کردن. فعالین کارگری رو حذف کردن. فعالین مستقل چپ رو که خیلی محدود حضور داشتن رو کم کردن یا حذف کردن. و وقتی به این مجموعه نگاه کنیم، این حذف یه خشمی ایجاد کرده علیه رسانه ها، علیه این سیاست ها. و صدای آمریکا با اون ترکیبی که در حال حاضر در این چند روزه مصاحبه انجام داده نشون میده میخواد گویا این خشم رو کنترل کنه، به محذوفین رسانه‌ای در دوره چند سال گذشته جایی بده تا بتونن حرف بزنن. اما این حرفها تنظیم شده، انتخاب شده، نمایندگانشون دستچین شده، به گوش مردم خواهد رسید تا هر جا که لازم باشه. در این مورد پیکر علی جوانمردی اهمیت پیدا میکنه به عنوان یک کرد. ما مسئله کردستان هم داریم اونجا. این موضوع در واقع نشون میده انتخاب علی جوانمردی انتخاب بسیار هوشمندانه‌ای بوده، برای اینکه فردی است که مخالف رضا پهلوی است میتونه این بخش جامعه راحت‌تر بهش اعتماد بکنه. بخش جمهوری خواه، بخشی که مخالف استبداد سلطنتی هست و یا بازگشت سلطنت در ایران، همه اینها رو میتونه سازمان بده و نگه داره. البته براش مشکلی نیست که اونورتر در مریلند، یعنی این صدای آمریکا در واشنگتن استودیوشو داره، در کمی اونورتر مریلند هم کارت بازی دیگر ترامپ هست، داره زندگیشو میکنه تو قصرش. رضا پهلوی همچنان میتونه یه گزینه برای مواقع بحرانی برای آمریکا بمونه، اما در واقع آمریکا سیاست غیر جنگی خودش رو میخواد پیش ببره، میخواد این بخش رو در واقع به عنوان سوپاپ اطمینان از مجاری که خودش انتخاب میکنه مطرح بکنه و پیش ببره بحثاشو. و باید ببینیم که آینده چقدر این استدلال رو در عمل روشن میکنه. و من میخوام بگم همه کسایی که دعوت میشن با این رسانه مصاحبه بکنن حواسشون به این گفته علی جوانمردی باشه که میگه ما صدای هیچ گروه سیاسی نیستیم، صدای مردم ایرانیم. و یهو یادش میفته طبق قرارداد قرار صدای دولت آمریکا باشن و یهو میگه که بله البته صدای آمریکا هستیم. اگر کسانی میخوان استفاده ابزاری از این رسانه بکنن، همونطور که در سالهای گذشته از رسانه‌های دیگه با همین قصد، با قصد اینکه از این ابزار استفاده بشه برای گفتگو با مردم و رفتن به خونه‌های مردم که ابزار بسیار مهمی هست و متاسفانه بخش چپ یا مخالفین جمهوری خواه ازش بی بهره هستن، باید از این رسانه استفاده کرد تا جایی که هیچ خط قرمز و محدودیتی در بیان موضوعات نباشه، علیه دولت آمریکا و سیاست‌هاش بشه نقد کرد و نقد رو به طور جدی مطرح کرد. میتونن کسانی که دوست دارن این کار رو بکنن، ولی این روی کرده صدای آمریکا رو فراموش نکنیم. در واقع قرار است با جدیت صدای سیاست‌های دولت ترامپ باشه. یک واقعیتی رو میشه در تحولات ونزوئلا دید. این خانم ماریا ماچادو بود که خیلی هم به طور حرفه‌ای دستمال دستش بود و دولت ترامپ رو تزیین میکرد و دائم جایزه صلحش رو هدیه داد به ترامپ و خلاصه تقاضای حمله نظامی کرد برای اینکه بتونه به قدرت بشینه و تازه یه محبوبیتی هم در اون جامعه داشت. او رو پس زد، رفت مادورو رو برداشت با همسرش آوردش آمریکا به قصد اینکه حالا محاکمش کنن به جرم البته انتقال مواد مخدر از کشورهای آمریکای لاتین به آمریکا و اسلحه و غیره و کنترل نفت اون کشور رو که منابع عظیمی هم داره رو در واقع میخواست به دست بگیره. ملت میگن خب حالا که دیگه این کارا رو کردین، بیچاره ماریا ماچادو رو بیار بذار سر کار دیگه، چون این بالاخره نزدیکترین کس به شما گفت نه. Well, I think it would be very tough for her to be the leader. She doesn't have the support within or the respect within the country. ما از این خوشمون میاد، باهاش هم دوستی داریم اینا، ولی ما برای دموکراسی متاسفانه خیلی از اینا خارج از کشورن، بخش زیادشون. ما داریم مذاکره میکنیم از داخل یکی رو پیدا بکنیم.
در واقع بخشی از حاکمیت لااقل که میگن بس بابا اینقدر گفتیم آمریکا بد است، این سیاست در این حد رو بخشیش هست که میخواد کنار بذاره. احتمال اینکه دولت ترامپ بخواد با اینا وارد گفتگو باشه هست. همین اتفاق رو ما در رابطه با ایران میتونیم تصور بکنیم. وقتی صحبت از این میکنیم که در جامعه ایران دنبال عناصری بگردن که بتونن باشون مذاکره کنن، فقط صحبت از امثال قالیباف یا کسان دیگه درون حکومت که ممکنه که با اینها تماس داشته باشن باشون مذاکره کنن نمی کنیم که این یک احتمال، ما اطلاعاتمون در رابطه باهاش محدوده. اما از یه طرف هم اپوزیسیونی هست که با نام خودش این روزها یا این سالها حرف زده علیه جمهوری اسلامی و خواهان عبور از جمهوری اسلامی به قول خودشون شدن. یک اطلاعیه منتشر شده روز جمعه از سوی 17 فعال سیاسی که اتفاقا بنیاد نرگس محمدی نیز به نمایندگی از او این رو امضا کرده. سوال برانگیزه که این آیا امضای او هست یا نه و نمیدونیم هنوز، مادامی که ایشون زندان هست لااقل نمیتونیم این امضا رو تایید بکنیم، ولی ایشون اسمش اینجا هست با 17 نفر دیگه. وقتی به این ترکیب نگاه کنیم از مصطفی تاجزاده تا محمودیان، مهدی محمودیان تا محمد باقر بختیار و کسانی چون عبدالله مومنی، ابوالفضل قدیانی و یا صدیق وسمقی و عده دیگر، یه بخشی از اصلاح طلبی دولتی و غیر دولتی در این امضا کنندگان دیده میشن و بخشی از تعداد خیلی محدودی از کسانی که از چهره‌های مخالف جمهوری اسلامی هستن و ربطی به اصلاح طلبی هم نداشتن. این ترکیب ولی حرفی که میزنه در واقع فقط با جملات خودش در حد همون رضا پهلوی حرف زده، نه بیشتر. نیروهای سرکوب خلاصه خطتون رو جدا کنین، مردم شما هم ادامه بدین، ما پشت شماییم. هنوز هیچ چیز ویژه‌ای نگفته، فقط گفته ما اون راه سومیم، ولی راه سوم هم تعریف نکرده. خب میتونه یکی از این چهره وقتی این عکس رو نگاه کنیم اون کسی باشه که اینا ممکنه بیارنش و علمش بکنن به عنوان رهبر و بعد در یک معامله اگر قرار باشه اتفاقی مثل ونزوئلا بیفته بتونن معامله‌ای بکنن در رابطه با اوکراین، در رابطه با ایران، با روسیه، بتونه آمریکا سیاستی رو پیش ببره که یک دگرگونی از بالا رو بدون اینکه آب از آب تکون بخوره رقم بزنن. خب باید بگردیم ببینیم کی ممکنه باشه. تاجزاده است، مهدی محمودیانه، یعنی حفظ رژیم با خواسته های اونها، با آنچه که سیاست اونهاست در قبال سیاست هسته‌ای جمهوری اسلامی و سیاست موشکیش میتونه براشون اکتفا کنه. بارها گفتن به ما ربطی نداره حقوق بشر اونجا چه خبره و ما کار خودمون رو میکنیم، منافع ملی آمریکا برامون اصل هست و بر اساس اون سیاست گذاری میکنیم. یا یه از تو لپ لپ در میارن، یکی مثل امثال حسین رونقی و اینا رو میارن و یهو میبرنشون، خودشون هم متوجه نشن که این سرعت نور چگونه اینها رو رسونده قدرت. این به این میگن چلبی سازی دیگه. اتفاقی که در عراق افتاد اتفاقی که میتونه در هر جای دیگه دنیا هم بیفته و ایران هم از این قضیه مستثنا نیست. برای همین توجه به این روندها و اتفاقاتی که داره میفته بسیار مهمه. ترامپ اومد گفت که من اگه شلیک کنن خلاصه حمله میکنم و آماده‌ام و مسلح و جمهوری اسلامی بد خواهد دید و شاید حتی از دفعه قبل قوی‌تر و غیره. نه، الان هم عده زیادی کشته شدن در این تظاهرات ها و اعتراضات. آقای ترامپ هم مشغول انجام کارهای خودشه. این که رسانه‌های طرفدار پهلوی سعی کردن که جوری جلوه بدن که گویا مردم ایران قدرت گرفتن از این پیام ترامپ، نشون میده که اینها چقدر رو کمک خارجی. خود رضا پهلوی فرداش جواب داد به ترامپ، گفت ما دفترچه شکوفایی داریم، من آماده‌ام که رهبری رو بپذیرم، تو رو خدا با من قرار بذار. بازم جوابشو نداد. یعنی اینا آویزونن که ما رو ببرین سر کار. خب مردم اونجا اینا رو میبینن.
گفتمان تاکنونی جریان سلطنت طلب این بودش که در جنگ 12 روزه دیدیم وقتی که اسرائیل حمله کرد، اینا خیلی با شیرینی و پرچم اسرائیل تو خیابونا راه افتادن، منتظر بودن که اسرائیل حمله نهایی بکنه، هشتگ میزدن بزن اسرائیل. مردم ناراضی بودن از این سیاست، مردم از جنگ متنفر بودن، مردم میدونستن که استبداد با جنگ یک قدرت خارجی، اون هم قدرتی مثل دولت اسرائیل که در منطقه باعث جنگ افروزی، باعث جنایت هست، رو نمیشه در واقع پذیرفت و جریانی که داره این کار میکنه گویا بوی از احترام به مردم، حقوق مردم و مقابله با جنگ نبرده. در واقع جنگ اونجایی که به نفع اوست با تعریف او خوب است. رضا پهلوی گفت فرصت استثنایی دست داده، بریزید تو خیابون ریزش کنید تا کار رژیم رو یکسره کنیم. در واقع سرنوشت انقلاب ایران رو به یک جنگ خارجی پیوند زده بودند. امروز اینها فهمیدن که مردم سیلی محکمی تو هوش اینا زدن، اومدن چی میگن؟ میگن که خودمون باید بکنیم و نباید بیجن، در صورتی که واقعیت چیست؟ اینا بدون اون جنگ، بدون اون دخالت ارتش خارجی، امکان این که بتونن با این روی کرد و با اون نیرو جنبشی ایجاد بکنن که به سرنگونی بیانجامه تقریبا غیر ممکنه. فاقد اون نیروی اجتماعی هستن. طبقه کارگر، زحمتکشان، روستاییان، بیکاران، بسیاری از اینا دنبال عدالت اجتماعی و آزادی هستن و زنان و بسیاری گروه های اجتماعی دیگه پشت پهلوی نیستن. برای همینه که اینا اومدن این گفتمان رو دارن تغییر میدن. آن موضع به شدت ضد جنگ طلبی، ضد مواضع دولت اسرائیل و علیه جمهوری اسلامی رو که مردم نشون دادن، گفتن ما تعیین تکلیفمون با جمهوری اسلامی خودمون میکنیم و اجازه نمیدیم وقتی وارد صحنه شدیم یک دولت خارجی برامون تعیین تکلیف بکنه و دولت برامون تعیین بکنه. چون اونا که نمیان همینجوری خرج کنن، میلیاردها خرج کنن، موشک بزنن و غیره، بعدم برن خونهشون بشینن بگن به به حالا مردم ایران برین سرنوشت خودتون تعیین کنین. اونا میخوان تا آخرین لحظه منافعشون رو تامین بکنن. در واقع تمام قضیه اینه که رضا پهلوی مسئولیت مذاکرات پشت پردش، توافقش با دولت اسرائیل، تلاش دولت اسرائیل برای آوردن پهلوی روی کار، تمام اینها قراره که از ذهن مردم ایران پاک بشه و جوری این دفعه به مردم غالب بشه که گویا این جنبش اجتماعی هست که رضا پهلوی رو میاره. ولی خب چون نمیتونین زیاد گسترده بشین و زود کار یک سره کنین، مجبور اسرائیل وارد بشه. مردم باید بیان تو خیابون، میلیونی هم میخوان، گفتم مردم بیان تو خیابون. حالا اگه جنگم شد دیگه، اسرائیل خوشحال میشه، میاد و دخالت میکنه. کسی مثل مسیح علی نژاد وقتی میاد از عظمت ترامپ صحبت میکنه، This is for the first time in the history that Iranian people seeing that a United States of America's president standing strongly with the people of Iran, not که واقعا تأسف آوره اینا به اسم فمینیست و غیره وارد عرصه شدن، بعد به کریه ترین موجوداتی که پرونده و ده ها آزار جنسی دارن تو عرصه سیاست به شدت زن ستیزن، به شدت ضد گرایشات جنسی هستن، به شدت ضد رهایی زنان و بدن زنان هستن، میان اینجا نشسته شدن. اصلا واقعا شما فکر می‌کنید کارمند در واقع دفتر مثلا خاورمیانه ترامپه، باید ازش تعریف کنه. مسیح النژاد میگه که اوباما نکرد، اون موقع به مردم ایران کمک نکرد، بایدن هم پول داد، هم میگه میلیاردها داد و این دروغیو که خودشون ساختن و هی تکرار میکنه. اوج یه پولی بود در کره جنوبی بلوکه شده بود 6 میلیارد و اینو در واقع اجازه استفاده دادن. این قبلا هم شده بود این کار. این که غلط است، ما دوست نداریم، ما خوشحال نمیشویم، یه بحث دیگه است. ولی یه جوری هم نگین که مثل اینکه چه تفاوت جدی تو سیاست خارجی دولت آمریکا رخ داده. اون موقعی که شما میگین اوباما باید میامد از شما دفاع میکرد، شما هنوز میگفتید میر حسین در خیابونای شهرهای ایران. شما کل سقف آمال و آرزوهاتون در حد
رأیتون بود که بگیرین و کروبی و میرحسین موسوی بیان سر کار. هم شما، هم سعید قاسمی نژاد ها، هم امیر حسین اعتمادی ها و هم امثال نجات بهرامی ها و دیگرانشون، همتون جمعیاً اینکلوزیو و به همراه و به مشارکت رضا پهلوی با دستبند سبز در حد اون جنبش و خواستهاش بیشتر نمیرفتین و انتظار دارین اوباما در آمریکا بشینه بگه رژیم چنج برای شما. چه کردید که نشون بدید به جهان در اون دوره که جنایت از دهه 60 از دستان همین امثال موسوی میریزه خونه؟ گفتمانی که اینا باز تولید میکنن دروغ و توهم پراکنی نسبت به هم خودشون و جایگاهشون، هم سیاست این دولت ها میکنن. این مسئله است دیگه. الان دولت ترامپ ما خیالمون راحت شد چون گفته میزنه، الان دیگه خیالمون راحته، میاد میزنه و تموم میشه میره و مسیح نژاد هم میاد مصاحبهش رو میکنه که چه شده. اتفاقا من فکر میکنم که با توجه به سیاست دولت ترامپ که میدونیم که دخالت نظامی رو تا حدی که بشه به دلیل سیاست در واقع انزوا طلبانه‌ای که داره در سطح جهان نمیخواد وارد جاهایی که منافع اقتصادی آمریکا به طور مشخص تهدید نشده باشه، اهل این نیست که بره و بخواد رژیم چنجی انجام بده. و جمهوری اسلامی تا امروز منافع آمریکا رو تونسته تا حد زیادی به لحاظ اقتصادی تأمین بکنه. ضرر زیادی آمریکا از حضور جمهوری اسلامی متوجهش نشده که امروز به فکر رژیم چنج بیفته. اینو بارها هم گفته. برای همین بها دادن به این فاکتور خارجی از سوی برخی از نیروهایی که آویزونن و میدونن که مردم به اونا وقعی نمینن، تنها به این دلیله که در واقع بتونن خودشون رو برای جایگاه آتی، اگر این دولت ها بخوان بیان سر کار، جایگاهی برای خودشون دست و پا بکنن. مسیح النژاد در نیویورک در کنار رضا پهلوی در مریلند کارت هایی هستن که زمانی که لازم بشه دولت آمریکا ممکن ازشون بخواد استفاده کنه، ولی اونها در حال حاضر دنبال آلترناتیو از داخل ایران و بالای سر مردم هستن. به همین دلیل حضور مردم، طرح خواسته هاشون به طور مشخص که ما اگه اومدیم میگیم مرگ بر خامنه ای، میگیم قدرت به دست مردم، ولی این اون چیزیه که به نظر من میتونه این تظاهرات ها رو گسترده بکنه، گروه های اتنیکی رو توش فعال بکنه و امکان بده که این تظاهرات ها پایه های رژیم جمهوری اسلامی رو به طور جدی و برای در واقع یک نبرد نهایی بلرزونه. جمهوری اسلامی اومد و شلیک کرد، دستگاه سرکوب خودش رو نظم داد، دید این تظاهرات ها ادامه داره، باید اقدام جدی تری بکنه و الا سرنخ و اوضاع از دستش بیش از این در میره و حمله کرد، شلیک کرد، کشت، عده زیادی رو کشت، عده زیادی رو زخمی کرده تا کنون متاسفانه، و همچنان از کاخ سفیدش خبری نیست. اما فقط این نیست که او اقدامی نکرد و اگر بکند معلوم نیست چقدر منافع مردم ایران درش باشه، چقدر شیوه هایی باشه که این جنبش رو به شکست هم بکشه. اما جالبه که بدونید فرخ نگهدار، یه موقعی بهش میگفتن به درستی فرخ رژیم نگهدار، با وقاحت، کسی که افتاد دیگه نمیاد بی بی سی مصاحبه کنه، دوباره در بی بی سی ظاهر میشه و اونجا میگه که جمهوری اسلامی شما آمار 10 تا دادید، 10 تا در سراسر کشور، این فرمان تیر ندادند، اینها زیر دست و پا کشته میشن، اینها در درگیری‌های خصوصی. شما میتونید یک همچین وقاحتی رو تصور بکنید؟ چون این درگیری خصوصی او در میانه اعتراضات میره وسط خیابون میدون شهر و اونجا درگیری خصوصی، مثلا پدر و پسر دعواشون شده با هم دیگه رو گفتن بیا بریم مرکز شهر. خجالت بکشید. شما میخواید معاملاتتون با ایران رو حفظ بکنید، شما براتون مهمه کارخونه و دم و دستگاهی که در ایران دارید، مردمی که اونجا نون شب ندارن، شما نشستین اینجا تو ناز و نعمت. دهانو ببندید و اون رسانه‌ای که همچنان به این صدا بدون اعتراض، بدون اینکه اونجا بهش بگه خجالت نمیکشید آقا شما دارید کشتار یه ملت رو پس از این همه تجربه تاریخی این کار میکنید جلوی دوربین؟
مشکل این نیست که نگهدار اینو میگه. نگهدار 46 ساله داره طرفداری میکنه از جمهوری اسلامی، تمام تار و پودش وصله. مشکل اینه که مدراتوری که اونجا نشسته آقای کسری ناجی نه او رو به چالش میکشه نه میگه سندت کجاست. مشکل اینه که وقتی معرفیش میکنین اون رو به عنوان چپ معرفی میکنین. حق دارن آدم ها با دیدن هیبت چپ در چنین عنصر کریهی بعدشون بیاد از این نوع و این رو نماینده چپ معرفی کردن، یعنی خیانت کردن به تمام مبارزاتی که چپ برای آزادی بیان، برای مبارزه با سرکوب و استبداد تو این مملکت انجام داده. و امروز هم صدایی که دارین میارین به تحت عنوان بی‌طرفی BBC در واقع نماینده جمهوری اسلامی آوردین. لااقل به این عنوان هم معرفیش کنید. همین، بگید نماینده منافع جمهوری اسلامی در این بحث فرخ نگهدار است. تمام. مزدوری در حد تیم ملی فرخ نگهدار. در فاصله 10 روز پس از قتل ژینا در سال 1401 ما شاهد تظاهرات‌های وسیع در خارج از کشور هستیم در حمایت از این اعتراضات. این اتفاق چرا امروز نمیفته؟ با وجود اینکه جمهوری اسلامی بسیار ضعیف‌تره، خارج از کشور هم میتونه فعالتر باشه، چرا نیست؟ به این دلیل که دوستان عزیز در تمام دوره 3-4 سال گذشته جریان سلطنت طلبی در شبکه‌های اجتماعی تلاش کرده بی‌اعتبار بکنه این افراد رو، بسیاری رو روندن از صحنه، رسانه عملا این افراد رو حذف کرده و اجازه نداده صدای دیگری به گوش مردم برسه و انحصار صدای اصلی رو رسانه‌ها در اختیار پهلوی قرار دادن. نکته دیگه شعارهای تظاهرات هست. دقت بکنید مردم جهان با شعار زن زندگی آزادی و این خواسته مترقی زنان ایران و دفاع مردم از این اعتراضات رو خودشون رو بهش نزدیک میدونستن. زنان این کشورها، هنرمندان این کشورها و روشنفکرانش میدونستن از دل این جنبش برای اون جامعه و برای کل منطقه زایش مترقی صورت میگیره. در این انقلاب قرار صورت بگیره، علیه تمام ارکان مردسالاری و ستم در این جامعه ایستاده و این اتفاق امروز نمیفته. مردم روشنفکران، نویسندگان، هنرمندان برای شعار جاوید شاه نمیان وایستن پشتش، غم دارن. اینها میدونن معناش چیه. اگر مردم ما هنوز بخشیشون یا نمیدونن یا جزو اون عده‌ای هستن که سال 57 هم افتادن دنبال خمینی، امروز در سال 1404 که مردم ایران علیه جمهوری اسلامی ایستادن، اینا به تظاهرات مخالفین سیاسی خودشون حمله میکنن. این اون جایی است که در واقع این تظاهرات ها فاکتورهای زیادی داره رول بازی میکنه براش که نگران بشیم از سرنوشتش و نگران این باشیم که با این نوع عملکرد، با این نوع گفتمانی که این جریانات دارن راه میندازن، عملاً بخش مترقی، بخش مبارز و رادیکال اجتماع رو از در واقع این تظاهرات ها حذف بکنن. این نمونه لندن که این خواننده دوزاری دربار حامد فرد که البته قبلا برای بسیج و سپاه میخوند، حالا اومده برای رضا پهلوی میخونه، به جون مخالفینش میفته. این مادر جنده است، ننش زیر آخوند خوابیده. اتفاقی که در سال 58 افتاده دوستان عزیز، هوادار فلان سازمان به دلیل فروش نشریه چاقو میزدن میکشتنش سر چهارراه. اینها سیستماتیک و سازماندهی شده است. نمیتونین بگین که رضا پهلوی که خودش نیومده به مجاهدین بگه حرومزاده، ولی نوح خون دربارش میکنه این کارو. در هامبورگ هم همینه. ببینید مرگ بر ستمگر که شاه باشه
مادر دادخواهش که آورده بود در مونیخ براشون سخنرانی کرد، هر دوشون این کارو در هامبورگ میکنن. ببینید این خانم محبوب رمضانی است. ملا شفی مجاهد، مرگ بر سپاسه. ملا شفی مجاهد، مرگ بر سپاسه. ملا شفی مجاهد، مرگ بر سپاسه. ملا شفی مجاهد. به عنوان مادر پژمان قلی پور، کسی که در اعتراضات آبان کشته شده، با استفاده از تصویر او میاد و همون کاریو میکنه که با بچهش شده. انگشت نشون میدن، توهین میکنن، فحش میدن و مرگ بر ستمگر، کشا باشه چرا. همه اینها در کشورهایی که هنوز اینا صاحب دستگاه سرکوبش نیستن. پلیس این کشورها اومده بین اینا وایساده اینا حمله نکنن اونا رو بخورن. یعنی معلوم نیست اگه پلیس نبود اینجا چه درگیری را میافتاد. اگه قرار اینا بیان سر کار و چنین درگیری ها رو ما فردا در ایران شاهدش باشیم، اون تغییر رخ نداده. مردم تشنه آزادی هن. مردم نون و آب میخوان، مردم کار میخوان، امنیت میخوان. شما قراره بهشون بدین با شعار جاوید شاهتون؟ وقتی ایشون شعار مرگ بر چپی، مرگ بر مجاهد میده در خیابان‌های هامبورگ، جایی که حتی امتیاز داشتن پناهندگی رو به دلیل فعالیت و پیشینه مبارزاتی این آدم‌ها داره، میاد و این شکلی درست شبیه زنان بسیجی که در ایران مثل زهرا خانوم چرا ما همه کشته دادیم؟ دخالت نمی‌کرد. اما الان که سرمایه داریشان کشته شده، وقتی که چرا کشته میدی؟ سر میدون انقلاب وا میستاد و میخ میکرد تو صورت مخالفین، چادرشو میزد به کمرش. خب چه فرقی کرد اون لباس شخصی بسیجی یا پاسداری که شلیک کرد به قلب بچه شما چون در مسیر یک تظاهرات یا چون در یک تظاهرات شعاری علیه اونا داده بود؟ چون اصلا ظاهر شده بود آدم‌های کشته شدن چون فقط در خیابون بودن در اون روزها. شما به تمام مادرانی که فرزندانشون رو به دلیل چپی بودن و یا مجاهد بودن جمهوری اسلامی عزیزشون رو ازشون گرفته، دارین به صورت اونا توف میندازین. کسانی مثل مادر بهکیش که 6 فرزندش رو جمهوری اسلامی اعدام کرده، با نظرات و گرایشات سیاسی مختلف بودن این فرزندان. یعنی میتونین تصور بکنین، درک دارین از این که حتی در یک خانواده گرایشات سیاسی گوناگون میتونن با هم باشن. من مادر مگه چقدر طاقت دارم که انقدر باید داغ بچه هامو ببینم؟ همه‌شون تحصیلاتشون بالا بود. من یک دونه مادر این همه زحمت کشیدم، بچه های تحصیل کرده ما رو بردن، اینا بچه های تحصیل کرده من کشتن. مادران گمنامی که تمام عمرشون منتظر شدن تا بتونن خبری از محل دفن فرزندشون به دست بیارن یا مطمئن شن که فرزندشون اعدام شده و منتظر بازگشتش نباشن، همچنان چشم به راه نشینن. شما چی دارین میگین خانم رمضانی؟ چه فرقه ای دارین خودتون رو تعریف میکنین که فقط وحشت ایجاد میکنین تو دل جامعه با این رفتاراتون؟ خبر خوب این که خانم محبوب رمضانی، مادر پژمان قلی پور کشته شده آبان، نماینده همه مادران دادخواه نیستن. قطعا نیستن. صدها و هزاران مادر دادخواهی که در ایران در تمام این 46 سال مبارزه کردن، از دهان یکیشون خارج نشده علیه فرزند دیگری فحاشی بکنه. اینا نمونه‌های جدیدیه، اینا فرهنگ سلطنت طلباست. همون فرهنگیه که ایشونو میکشونه در تظاهرات دیگه‌ای با شعار فاشیستی یک پرچم، یک ملت، یک رهبر بیاد وسط. یک ملت، یک پرچم، یک شعار. بلند بگو جاوید شاه. اگه نپذیریم با ما چی کار میکنین غیر از حمله به صفوفمون؟ خانم رمضانی، تکفیر اندازم تو صفتون هست دیگه، نه؟ اما گفتم خوشبختانه نماینده همه نیستن. چرا؟ بیانیه‌ای اومده بیرون از سوی در واقع منتشر شده از سوی زنان، از سوی خانواده‌های دادخواه، از سوی فرهنگیان، از سوی تشکل‌های کارگری صنعت نفت
و بسیاری دیگر که در اونجا به طور مشخص میگن که 100 سال دیکتاتوری در ایران حاصلش این وضعیته و ما نمیخوایم به هیچ کدوم از این دو استبداد برگردیم. ما رهبر نمیخوایم. ببینید اینا بیانیه هاییه که انعکاس پیدا نمیکنه ها. نمیارن بگن مثلا 10 تشکل 15 تشکل از داخل کشور با تمام مشکلات امنیتی و ارتباطی بیانیه‌ای دادن در این روزها و جرأت کردن بگن ما رهبر نمیخوایم. این یعنی همون شعاره، نه سلطنت، نه رهبری، دموکراسی و برابری. پس اون نیروی خارج از این دوگانه سلطنت و رهبری وجود داره، اتفاقا وسیعا هم وجود داره تو جامعه و ما میخوایم اتکا کنیم به اون نیرو. ما میخوایم اتکا کنیم برای اینکه اون نیرو بیشتر میتونه در تحقق آرزوهای ما و رنگارنگی جامعه رو به رسمیت شناختن نقش بازی کنه. مرسی از اینکه تا این لحظه با من بودید. میدونم همه درگیر دنبال کردن اخبار ایران و عکس العمل به اونها هستیم. براتون روزهای خوبی و خبرهای خوبی از ایران آرزو می‌کنم. امیدوارم دوستانی که در ایران هستید سالم بتونید در این اعتراضات اونجوری که دلتون میخواد دخیل باشین، تجربیات خوبی کسب بکنید و مهمتر از همه صحیح و سلامت هر بار بتونید برگردید خونه و دوباره آنقدر این اعتراضات ادامه پیدا بکنه که جمهوری اسلامی آن طرفی باشه که خسته و فرسوده و ناکارآمد میشه و نه معترضه. این رو جامعه ایران حقش هست که این بار بهش برسه. اگر این برنامه رو دوست داشتین برای دوستانتون گروه های خانوادگی بفرستید. ممنون میشم از حمایتتون. در عین حال مثل همیشه ولتاژ رو دوست داشته باشید.